ठीक है इनिशियली बड़ी सी प्रैक्टिस किया ठीक है बट अगर शुरू दमाई صفر कभी तो मिलाओ शुरू كوف ठीक है already माइशा كوف शज़ारात के साथ identified Hazara town शुरू अलग से ماشي मोटिवेशन تشوف मिलाओ الشهداء अजू फायदे Imroz شيء dabile अजू फायदे graphic شيء नहीं designing शायद सोशल मोशन lecture और da. शुरू ना तो शुरू ना बस दिक्कत दफा दुकानदार की काश Range का kesta दिक्कत किसका है होना एक sector बस एनर्जी की किसका dabare mukhtalif स्टेशन किसका शुरू है وسائل computer ठीक है ना अंजुज किसका अभी شمو शुरू करना है هر کدام شم که لایتی شوق دارن यस میتونیم که باین identify هزار تون اول سوالهای زیاد که با رنگ‌ها سرکار داشته اگر لطف کنید مشخصات چند رنگ رو برای ما بیان کنید مثلا رنگ سفید چی احساسات رو در نفر با وجود میاره همین چیزا ठीक है बिल्कुल सही है इसका ये एक्चुअल चीज़ है कि इसका कश की माँ अगर स्लाइड वगैरह मिला तुम شوق ग्राफिक डिज़ाइनर الشروق कि असेसा मज़ीद हमारे शिक्षकों को नेटिफाई एकेडमी बेहतरीन कोशिशें करना कि अबू सेम चीज़ें कि ना वो दरअसल को शामिल करना और एक रिजल्ट की बेहतरीन को बना देना इससे ज़्यादा चैप्टर उसको एडिशन امروز آصف که است درباره گرافیک دیزاینینگ گپ بچی در نظر است تو چه قصد استفاده کنی؟ من چقدر استفاده کردم بدون شک که جناب استاد معلومات های بسیار ویژه‌ای را به ما دادن معلومات های مثل که کتاب های خیلی جدید به ما معرفی کردن که ما قبلا اجناب نشنیده بودیم و همچنان مشخصات بعضی لوگوهایی که به ما شناسایی کردن خیلی چیزایی را به ما آموختن مثلا لوگوی یک برند که چی بود خرگوش گذاشته بودن یک الهامی برای ما بود که باید هر لوگو مشخصات بسیار ویژه‌ای از خود داشته باشد خلاصه امروز نه لکچر آصف بسیار خلاصه هر پوینتش مفید بودن برای ماشاءالله تو بچه چیز میگی امروز که آصف و علیکم سلام در نظر است تو چقدر خوب بود آزاد زیاد خوب بود چرکسی پیش ما خودم گرافیک میخوانم گرافیک ماشاءالله مقصد ما دوباره چیزا خبره دارم که انسان برای که یک چیز دیزاین کنه چیزا در نظر بگیره بس امروز زیاد فهمیدم که انسان نباید تنها مو برای دیزاین پیش بره بلکه سیر کنه که این چیز مردم رو اترکت کنه سونزی کار یا سونزی نظریه بس زیاد چیزا فهمیدم خب ما خود ما مزی خوش بودم که شما اردوشم سوالات داشتین و سوالات فقط مو آدم همونه که سرش درک میشه و آدم که سرش درک نمیشه و تو خالی دان خواست گرفته چی خواست گرفته تو نه دیگه او سرش درک نمیشه که چیز کار چیز کار نشده دیگه دوستا یعنی است خب لکچر ختم شد از دو دختر نظرات چی گرفتم که اینا در گرافیک دیزاینینگ در استادی مونن و از لکچر آصف اینا زیاد فایده کردن در هزار تاون هر کس کی در مختلف پروگرامای کامپیوتر آی تی شوق دارن اینا د نتیفای د پیشی شهدا چوک نزدیک شهدا چوک د نتیفای هم د میتونه د مختلف کلاسیز کامپیوتر کورسز هم دا انج داخله گرفته میتونه و اینی تر اینا بندوبست منه که هر شعبه را کوشش منه اکسپرتیز بخواه و او اکسپرتیز اولاتار هم بریشی معلومات زیاد بیده و اینا هم بفهمه که آخر ما همی کار رمونم امی آخر چی رنگ پیش بره فایده دا آخر دیگه ما امیدوارم که امزی لکچر امروز اولاتام فایده مال کده باشه و از تمام شما تشکر منم که امی برنامه یک لحظه تو خیلی سلامت